زیارت مختصر امام رضا رو میخونم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ولی الله و ابن ولیه. السلام علیک یا حجت الله و ابن حجته. السلام علیک یا امام الهدى والعروة الوثقى ورحمة الله وبركاته. أشهد أنك مضيت على ما مضى عليه آباؤك الطاهرون صلوات الله عليهم. لم تؤثر عمن على هدى ولم تمل من حق إلى باطل، وأنك نصحت لله ولرسوله وأديت الأمانة، فجزاك الله عن الإسلام وأهله خير الجزاء. أتيتك بأبي وأمي زائرا عارفا بحقك مواليا لأوليائك. من الان اومدم پدر و مادرم به فدات، من الان زائرتم، حق تو رو میشناسم. موالیا لأولیائک، دوستان تو هم، معادیا لأعدائک، من دشمنای تو هم، من غریب نیستم، من خودیم، من آشنای تو هم. یا امام رضا فاشفع لی عند ربک، منو شفاعتم کن. این جای این زیارتی که شیخ مفید نقل کرده، فرمود قبر آقا رو در آغوش بگیر، قبرشو ببوس، دو طرف صورت رو روی ذریحش بگذار، برگرد بالای سر امام رضا، دست ادب به سینه بذار و اینطور بگو: السلام علیک یا مولای یا ابن رسول الله و رحمت الله و برکاته. اشهد انک الامام الهادی والولی المرشد، ابرأ الی الله من اعدائک و تقرب الی الله بولایتک. صلی الله علیک و رحمت الله و برکاته.